اصلا در رسانه ها قید کردن که بیا که اینا خودمون دین باشن. این خیلی نیست. در حدود 14 نفر پرونده جنایتی آغاز کردش، از همین 2 نفر خودمون دین باشن که و هم با خلاصه کمیسه ما پیش از مثلا میگیم دستگیر کردن از وظیفه مخاطبی آزاد کردن. من نکرده است که ایده دینی در موافقت با مقام وکالتدار با تشکیلات‌های دینی خارج از کشور چی داشته باشد که ارتباط یا همکاری داشته باشد یا قانون‌گذاری گذاشته داده. ولی متأسفانه حادثه ننگینی که در ولایت صبح مقاله گرفته شد، اینها قبلا با همون تشکیلات‌هایی که با قرار سود عالی جمهوری تاجیکستان فعالیتشون در حدود جمهوری تاجیکستان منگریده است، علاقه‌مندی داشتن و در ارتباط بودن. تا آن زمانی که از جانب مقامات‌های قدرتی این فعالیت آشکار نگردید، آنها فعالیت خود را پنهان می‌داشتند. و ما اتستاسیون را از روی اون معلومات‌هایی که ما روی دست داریم از روی آن پیش می‌بریم. تشکر.